امشب در 24 سرنوشت تنگه هرمز در انتظار توافق نهایی در تهران. گزارش‌ها از نهایی شدن تفاهم ایران با عمان بر سر مسیر تردد و هزینه عبور کشتی‌ها در خلیج فارس. حملات سنگین حوثی‌ها به مواضع نیروهای دولتی یمن، صدها کشته و زخمی در یکی از مرگبارترین درگیری‌های سال‌های اخیر. و پاسخ‌های تازه ریاض به ادامه تهدیدها در منطقه، ائتلاف چند ملیتی و گسترش همکاری نظامی با بریتانیا. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. در ادامه گزارش‌ها از احتمال توافق میان تهران و واشنگتن، خبرگزاری فارس رسانه وابسته به سپاه به نقل از یک منبع آگاه گزارش داده تهران و مسقط بر سر مسیرهای ورود و خروج کشتی‌ها در تنگه هرمز به تفاهم رسیدند. بنا به این گزارش بعد از یک دوره انتقالی همه ترددها از کریدور میانی انجام میشه و هزینه عبور هم بر اساس خدمات ارائه شده تعیین خواهد شد. همزمان مذاکرات غیر مستقیم میان تهران و واشنگتن به مراحل پایانی نزدیک شده و انتظار میره وزیر خارجه جمهوری اسلامی در روزهای آینده به اسلام آباد سفر کنه. خبرنگارمون مرضیه حسینی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. مرضیه، از داخل ایران به نظر میرسه که دارن به یک توافقی با عمان میرسن، ولی از طرف آمریکایی هنوز خیلی نشنیدیم که آیا با جزئیات این توافق احتمالی موافق هستن یا نه. همین نکته مهمش اینجاست که این توافق که نمیشه بهش گفت، اینها تازه به یک مختصات جدید کشتیرانی در تنگه هرمز دست پیدا کردن. اما خب مسئله اینجاست که دعوا که بین ایران و عمان نبود، دعوا بین ایران و آمریکا بود. اینها از میز مذاکره که بلندشن تازه یادشون میفته 11-12 تا ناو جنگی آمریکا اونور محاصره کردن رسما، یعنی بعد برگردن سر میز با آمریکایی‌ها مذاکره کنن که تنگه هرمز باز بشه. یعنی فقط 50% جمهوری اسلامی الان به نوعی حل شده. آمریکایی‌ها میگن محال هست که با دو تا نکته موافقت بکنن. یک، اینکه جمهوری اسلامی بخواد عوارض دریافت کنه و دو، اینکه جمهوری اسلامی بخواد حساب و کتاب بگیره از همه کشتی‌هایی که عبور میکنن. در مورد مشخصا مورد دوم، بر اساس این تفاهم‌نامه‌ای که الان داریم در موردش صحبت میکنیم، ماجرا از این قرار هست که در تنگه هرمز از سال 1347 اگه اشتباه نکنم شمسی یک مسیری وجود داشت، سازمان بین‌الملل مشخص کرده بود از همون میانه عبور میکردن کشتی‌ها، نه به بالا گزارش میدادن به ایران و نه به پایین به عمانی‌ها. این مسیر الان انقدر جمهوری اسلامی مینگذاری کرده که قابل تردد نیست. الان اینها نشستن با هم صحبت کردن، بعد از هفته‌ها مذاکره به این تفاهم رسیدن که کشتی‌ها، خب جمهوری اسلامی که در ابتدای امر می‌خواست همه کشتی‌ها از مسیر شمالی از نزدیک آب‌های جمهوری اسلامی عبور کنه، عمانی‌ها نپذیرفتن، گفتن پس سهم ما چی؟ حالا الان به توافق رسیدن که مشخصاً کشتی‌ها از مسیر جمهوری اسلامی وارد بشن، از مسیر عمان خارج بشن برای فعلا، برای موقت، یعنی هم به ایران گزارش بدن کشتی‌ها و هم به عمان گزارش بدن. این برای الان و بعداً که صحبت از چند ماه هست به گفته آقای بقایی، بعد اینها برگردن به همون مسیر اول، احتمالاً میزوداری صورت بگیره یا به هر صورت و از یک مسیر میانی عبور کنن. اما شرط دومی که آمریکایی‌ها احتمالاً باهاش موافقت نخواهند کرد همین مسئله عوارض هست، به خاطر اینکه نه فقط آمریکا، همه کشورها الان 8 تا کشور نامه فرستادن به سازمان ملل متحد، میگن تنگه هرمز آبراهی بین‌المللی هست، عوارض از کجا در اومد. در نتیجه جمهوری اسلامی الان داره در مورد طرحی صحبت میکنه که در ابتدای امر اینا گفتن ما 9% ارزش محموله، یعنی نه تنها کشتی‌ها به ما گزارش بدن بلکه ما میریم بارشون هم بررسی میکنیم چقدر بار دارن، چقدر میارزه، 9%ش ما عوارض بدن، حالا با هر اسمی. و بعد الان اومدن گفتن که نه، به اون صورت هم نیست، حالا احتمالاً مثلا تا 7% باشه، اما این اسمش عوارض نیست، این اسمش خدمات عبور هست، مثلا هزینه صیانت از محیط زیست هست و اظهاراتی از این دست. این رو هم قرار هست ایران و عمان بین خودشون تقسیم بکنن. یعنی هر دو شرطی که به نظر نمیرسه آمریکا حداقل و بر اساس آخرین صحبتایی که ترامپ کرد همین دوشنبه گذشته، ترامپ گفت من این اجازه رو به جمهوری اسلامی نمیدم، اگر قرار هست یک نفر پول بگیره اون ما هستیم نه ایران، به نظر میرسه قبول نکنن. صحبتایی که من اینجا در کنگره هم میشنوم کاملا بر همین اساس است. من امروز مصاحبه کردم با سناتور تاد یانگ، سناتور جمهوری خواه، در خصوص همین وضعیت تنگه هرمز. بشنویم.
خب امیدوارم جنگ به زودی تموم بشه، اما این پایان باید با شرایط درستی همراه باشه. یعنی باید اطمینان پیدا کنیم که میتونیم کنترل مواد هسته‌ای مدفون در زیر کوه رو دست بگیریم. البته لازم تنگه هرمز هم بازگشایی بشه. با این حال مشخص نیست که برای تحقق این اهداف اهرم فشار کافی در اختیار داشته باشیم. بنابراین به نظر من منطقیه که محاصره اقتصادی ایران رو ادامه بدیم و به تدریج فشار بر اقتصاد این کشور رو افزایش بدیم. همچنین باید بمباران متوقف بشه مگر در واکنش به اقدامات مشابه از سوی ایرانی‌ها. این رویکرد در بلند مدت به ما فرصت میده تا ذخایر مهمات خود رو دوباره تامین کنیم و راههای دیگری برای انتقال نفت و گاز از خلیج فارس پیدا کنیم. همچنین فکر می‌کنم تضمین می‌کنه که وقتی بار دیگه پای میز مذاکره می‌شینیم از اعتبار و قدرت چانه‌زنی بالایی برخوردار باشیم. این طرح پیشنهادی منه، اما از هر برنامه موفقی که رئیس جمهور بتونه اون رو اجرا کنه استقبال می‌کنم. او امروز از احتمال وقوع یک گشایش خبر داده و امیدوارم این تحول طی ساعت‌های آینده تحقق پیدا کنه. خب فرداد، همونطور که این آقا خودش هم اشاره کرد، تاکید اینها بر محاصره است، بر تحریم‌های اقتصادی هست. به نظر نمیرسه بخوان این شروط جمهوری اسلامی رو بپذیرن. با اشاره به نکته آخر این که این تحریم‌هایی که این فردی سناتور یانگ داره در موردش صحبت می‌کنه، همین الان که ما داریم حرف می‌زنیم اینجا در کنگره آمریکا در راهروها دارن در موردش صحبت می‌کنن، تحریم‌های موسوم به سناتور لینزی گراهام بر ایران و بر روسیه که قرار بود این هفته نهایی بشه. اگر امروز هم نهایی نشه، احتمالاً بعد از تعطیلات تابستانه قانونگذاران آمریکا نهایی میشه و یک فصل تازه‌ای به گفته اینها از تحریم‌های آمریکا بر جمهوری اسلامی رو باز خواهد کرد. ممنونم از تو همکارم مرضیه حسینی از کنگره آمریکا. خبری فوری داریم. در این دقایق گذشته گزارش‌هایی از ایران منتشر شده، هم توسط کاربران شبکه‌های اجتماعی، هم توسط بعضی از خبرگزاری‌های داخل ایران که در قشم و بندرعباس در جنوب ایران صداهای انفجار شنیده شده. هنوز مشخص نیستش که دلیل این صداهای انفجار چه بوده، آیا ربطی به درگیری‌های ایران و آمریکا داشته یا نه، ولی در هفته‌های گذشته می‌دونیم که ایالات متحده چندین بار به مواضعی در مناطق جنوبی ایران از جمله به قشم و بندرعباس حمله کرده. یک نگاه ما طبیعتاً متوجه جنوب ایران هست. به محضی که جزئیات بیشتر به دستمون بیاد شما را هم در جریان می‌ذاریم. در تهران اما یک عضو هیئت رئیسه مجلس به خبرگزاری فارس گفته متن اولیه طرح تامین امنیت تنگه هرمز در کمیسیون امنیت ملی در دست بررسی. به گفته علیرضا سلیمی بر اساس این طرح عبور شناورهای آمریکا، اسرائیل و به گفته او سایر کشورهای متخاصم ممنوع میشه و جریمه‌هایی تا سقف 20% ارزش محموله هم برای قانون شکن‌ها در نظر گرفته میشه. همکارم کامبیز توانا از استودیو دیگر ما در واشنگتن با ماست. کامبیز، به نظرت از نظر عملیاتی این توافق بازگشایی تنگه هرمز تا چه اندازه ممکنه واقعا؟ فرداد، یه اتفاقی که افتاده در مورد این قضیه جالبه. به موازات همون که مرضیه داشت میگفت توی کنگره آمریکا در حال بحث هست و نمایندگان نظرات خاصی دارن. در مجلس ایران هم به یک شکلی این طرح رفته اونجا و اونجا هم دارن در موردش نظر میدن، فقط به خاطر اینکه هر دو طرف بتونن بگن که ما بالاخره اینو به بحث گذاشتیم و اجازه بدیم بقیه انجام بده. ولی من با چند تا از کارشناسای سیاست خارجی که صحبت میکردم امروز و یک گفتگو مفصلم داشتم با رئیس مرکز منافع ملی به کار که به زودی پخش میشه. بحث اینجا بود، این یعنی یه مقدار باید کالبد شکافی کرد، یه مقدار زبان‌ها رو باید باز کرد، مشخص چه این اصطلاحی که به عنوان به قول معروف عوارض یا هزینه تردد یا هر چی باز شده یک ابتکار سیاسی بوده از طرف جمهوری اسلامی ایران ارائه شده، به خاطر اینکه آمریکا به هیچ وجه گفته بود که من به هیچ وجه اجازه نمیدم هیچ هزینه پولی منتقل به تو این وضعیت انجام بشه و اون پول و این شبهه رو به وجود بیاره که دولت آمریکا داره یک چیزی رو مبلغی رو میپردازه. برای همین یک اصطلاحی ابتکاری رو به خرج دادن این وسط که به یه صندوقی رو درست کنن یا یه جایی رو مشخص بکنن و به اسم یک نوع از خدمات یا سرویس هر هزینه که قراره در قبال یکی از کارهایی که ایران انجام میده در مقابلش مثلا یک هزینه آزاد بشه یا انتقال بشه بیاد بره از اون طرف بیاد تو، به خاطر اینکه بیشتر جمهوری اسلامی میخواد که به اونایی که درون هستن و اعتراض میکنن به این قضیه بگه که بله ما یک به قول معروف یه کارکردی براش پیدا کردیم، داریم یه چیزی رو میگیریم به این اسم ازش بگیریم ولی اون کارکردش اون تردد یا به قول معروف عوارض نیست. یه اتفاق دیگه هم که افتاده اینه که وقتی که بحث میکنن سر اینکه ایران و عمان
عملاً دارن پشت پرده داره این اتفاق میفته که ایران میخواد هم عملات نظامی آمریکا متوقف بشه، همین که اون حلقه فشار نظامی که الان آمریکا گذاشته اونجا اونو یا حداقل یا متوقفش کنه یا حداقل یه مقداری بفرستادش عقب که اینا بتونن ترددشون انجام بدن. اسمشو گذاشتن ایران و عمان به خاطر اینکه ایران گفته که ما با آمریکا مذاکره نمی‌کنیم، ولی آمریکا هیچ مشکلی نداره، میگه ما در حال گفتگو هستیم، حالا مهم نیست اینو اسمشو چی بذارن. دو تا مسئله در جریان الان، اینکه اگر قرار باشه هر گونه انتقال مالی انجام بشه طبق چه قالبی انجام میشه، اسمش گذاشتن اون صندوق تردد یا به هر اسمی بیارن اونجا. اون بحث به قول معروف رتوریک یا زبان در مورد اینکه چه کشتی میتونه رد شه رد نشه بیشتر بازی لفظی هست، به خاطر اینکه این کاری که جمهوری اسلامی با خیلی جا برای رفع تحریم انجام میده. خیلی از کشتی هستن که به خاطر اینکه مالکشون یا بارشون از یه جایی هست مشکل رفت و آمد داره، ولی ممکنه با پرچم کشور دیگه از اونجا بیاد رد شه. اون بیشتر لفظی است که بخوان یه سری رو آروم کنن اون وسط. فکر نمی‌کنم مثلا قابل اجرا باشه و اصلا کسی بتونه اجراش بکنه. اتفاقی که افتاده اینه که در حال حاضر یک طرحی پیشنهاد شده از سوی قطر و پاکستان و اینا دارن میگن که شما همه درگیریایی که در حالت هست و به یک جای به قول معروف یه وضعیت نگه دارینش توی حال فریزش بکنین و بذارین همون روند قبلی که قرار بوده انجام بشه طبق اون توافقه اون شروع کنه انجام شدن. مستلزم این هست که حملات از هر دو طرف متوقف بشه که هنوز این اتفاق نیفتاده. در نتیجه بازی اصلی الان اینجاست که ببینن کی میتونه از اونور آتش بس رو به شکلی اجرا بکنه که به هیچ کشتی شلیک نشه و از این طرف آمریکا هم بتونه بگه که چون اون وسط آتش بس انجام شده ما هم از این بر به کسی شلیک نمی کنیم. الان درگیری اصلی اونجاست، ولی به قول معروف واژگانی که در حال استفاده است فکر نمی کنم هیچ کدوم مؤید در به قول معروف بحث اصلی باشه که الان در جریان هست. فرداد. ولی در این روزهای گذشته هم این بحث کمبود تسلیحات نظامی به خصوص موشک‌ها که گفته شده یکی از دلایل توقف جنگ بوده خیلی مطرح شده، به رسانه‌های جریان اصلی رسیده. حتی گزارش‌هایی هستش که آقای ترامپ با پیت هگست مجادله‌ای داشته در کمپ دیوید. کاخ سفید حالا خودش رد کرده، گفته که سلاح به اندازه کافی داریم و آقای ترامپ هم گفته پیت هگست خیلی یار خوبی است در کابینه من، ولی به هر حال واکنش‌ها بسیار زیاد بوده. درسته، گزارش واشنگتن پست منتشر کرد. حالا از یه نقطه نظری هم گزارش واشنگتن پست جالبه، چون خود گزارش که منتشر شده بود نوشته بود که ما به کاخ سفید درخواست واکنش کردیم از کاخ سفید. کاخ سفید گفته اینا همش داستان و خیال پردازی و همچین چیزی نداشته. از یه طرف به پنتاگون درخواست واکنش کردن، پنتاگون هم گفته بود اینا اصلا وجود نداره و اینا به قول معروف داستان همونجوری منتشر کرده بودن و پایینش هم گذاشته بودن که ما این دوتا درخواست واکنش کردیم، اونا همچین جوابی دادن. حتی یکی دو ساعت بعد از اینکه داستان منتشر شد هم کاخ سفید کارولین لیویت همین که شان پارنر سخنگوی پنتاگون هر دوتاشون اومدن روی شبکه اجتماعی ایکس واکنش نشون دادن، گفتن ما به اینا گفتیم که همچین چیزی نیست، با این منتشر کردن. ولی همین چند ساعت پیش خود دونالد ترامپ توی ترو سوشال دوباره یه مطلب منتشر کرد و گفتش که ما به انواع و اقسام مختلف به اینا گفتیم که همچین خبری درست نیست و به نظر من اینو به خاطر خرابکاری توی امر دیپلماسی انجام دادن اینا. ولی به هر حال برمیگرده همه این گزارش واشنگتن پست برمیگرده به گزارش CSIS که یک ماه پیش تقریبا بیش از یک ماه پیش گفته بود که ذخیره مورد استفاده در حال پایین هست و این درسته که در موردش حرف نمیزنه، ولی چیزی هست که کسی تا حالا تکذیبش هم نکرده. فرداد اینو باید بهش اشاره بکنیم. ممنونم از تو کامبیز توانه، همکارم از استودیو دیگر ما در واشنگتن. در ارتباط با همین جنگ ایالات متحده و جمهوری اسلامی، نظرسنجی مشترک رویترز و اپسوس نشون میده بیشتر مردم آمریکا جنگ 5 ماهه با ایران رو عامل هرج و مرج در خاورمیانه میدونن و فقط 35% از این کارزار نظامی حمایت میکنن.
پاتریک لاسون، پژوهشگر ارشد اندیشکده واشنگتن و سیاست خاور نزدیک و کارشناس مسائل ایران و خاورمیانه از واشنگتن با ما. آقای لاسون، ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. مشخص بود که از همون اول هم خیلی اشتهایی در جامعه آمریکا برای یک جنگ طولانی وجود نداره. آقای ترامپ هم میدونست با امید به نظر یک جنگ کوتاه شبیه به ونزوئلا شاید وارد شد، ولی الان به نظر شرایط روی زمین طوری شده که ممکنه آقای ترامپ چاره‌ای جز ادامه دار کردن این جنگ نداشته باشه. چطور به نظرتون میتونه بالانسی پیدا بکنه بین این جامعه آمریکا که به شدت مخالف جنگ تعداد زیادیشون و شرایط ناهموار خاورمیانه؟ Mr. Trump has proven to be often a good salesman. ثابت کرده در گذشته که فروشنده خوبی هست و خب در انتخابات 2016 و 2024 پیروزی او شگفت‌انگیز بود برای خیلی از مردم، ولی خب اخیراً با دشواری مواجه شده و روشن نیست که این بار چطور میخواد این احتمال جنگ رو به ما بفروشه. طبیعتاً باید خیلی تلاش کنه. تا اینجا اکراه داشته و ابا داشته از اینکه در این باره سخنرانی جدی داشته باشه. توییت زیاد کرده ولی خب سخنرانی جدی نداشته. باید که بیشتر صحبت کنه و جزئیات بیشتری رو با مردم آمریکا مطرح کنه، براشون توضیح بده که آلترناتیوهای دیگه همه بد هستند و باید جنگ ادامه پیدا کنه برای اینکه گزینه بهتری است از اینکه در برابر ایران تسلیم بشه. چطور به نظرتون به اینجا رسیدیم؟ ایران جیبوتی که نیست، میدونیم کلی ماهواره، کلی سرویس‌های اطلاعاتی، اسرائیل، ایالات متحده، بریتانیا سالهاست که دارن ایران رو رصد میکنن. چه شد به نظرتون که ارزیابی‌ها اینقدر غیر دقیق بود که جنگ اینقدر فرسایشی شد؟ اطلاعات تاکتیکی، اطلاعات روز به روز از جانب اسرائیلی ها، آمریکایی ها خیلی خیلی دقیق بوده. دقیقاً میدونستن که خامنه ای کجاست وقتی که خواستن بکشنش و غیره. بنابراین موفقیت شایان توجهی با اطلاعات تاکتیکی داشتن. اما وقتی که مسئله اطلاعات استراتژیک مطرح میشه، درک لازم از سیاست ایران، واکنش‌های سیاسی در ایران، در اون زمینه خیلی بد کار کردن و خب این هم کمکی نکرده که هر دو دولت هیچ علاقمندی به نداشتن که با کارشناسان امور ایران صحبت کنن، مشورت کنن. در یک حلقه کوچکی مسائل رو محدود نگه داشتن. به عنوان مثال پرزیدنت ترامپ به شدت اتکا داره به دامادش جرد کوشنر و شریک بیزنسش که استیو ویتکاف باشه و خب اینها از کارشناسان خیلی بهره برداری نکردن، بهره نبردن. به همین ترتیب در اسرائیل سوء تفاهم بوده، درک اشتباهی داشتن از اینکه سیستم در ایران چطور عمل میکنه و تا چه اندازه عمیقاً رهبری در ایران متعهد هست که به روی مواضع خودش پافشاری کنه. پرزیدنت ترامپ گاهی وقتا مثل یک معاملات ملکی در نیویورک فکر میکنه که یک پیشنهاد خیلی خوبی اگه به طرف مقابل بدم و گزینه‌های دیگر برای طرف مقابل ناخوشایند باشه، میاد پیشنهاد منو میپذیره، ولی خب در عمل اینطور نبوده. وقتی که می‌بینیم که اساس و ماهیت جمهوری اسلامی به عنوان مثال زیر سوال بره، اونها حاضر نیستن که یک وجب هم عقب بنشینن و امتیاز بدن. به نظر میسه که در ابتدا یکی از گزینه‌ها تغییر رژیم بود. اسرائیلی‌ها که خیلی پررنگ در موردش حرف می‌زدن. آقای ترامپ هم اگر یادتون باشه در اون سخنرانی اولیه‌اش دست کم به معترضان در ایران میگفتش که این شاید یک فرصت تاریخی باشه که دیگه به سادگی به دست نیاد. بنابراین او هم به نظر با تغییر حکومت در ایران خیلی مخالف نبود. آیا فکر می‌کنین هنوز اون ظرفیت در ایران وجود داره؟ چون جمهوری اسلامی فقط با آمریکا و اسرائیل، کشورهای منطقه که در دشمنی نیست، یکی از نامحبوب ترین حکومت‌های مستقر در جهان هم هست. همونطور که شما میگید این یک رژیم بسیار نامحبوبی است، ولی حامیانش عمیقاً متحدن که این حمایت رو ادامه بدن و حاضرن که آدم کشی کنن برای اینکه در قدرت باقی بمونن. بنابراین
میبینیم وقتی که صدها نفر رو در روز بازداشت میکنن و پیوسته دارن حتی در طول جنگ هم مردم رو اعدام میکنن، اینها اعتراضی رو تحمل نخواهند کرد و متاسفانه اگر که یک اقلیت کوچکی باشند که به شدت متحد باشند که رژیم رو حفظ کنند و آماده باشند که برای حفظ رژیم و باقی موندن در قدرت آدم کشی کنند، خیلی دشوار میشه که این رژیم رو سرنگون کرد. اینها مطمئن هستند، یقین دارند که در سمت خدا ایستادن و خداوند طرفدار اونهاست و دارن کار درست انجام میدن و خب این که رویکردشون عوض کنن خیلی دشوار خواهد بود. ممنونم از شما پاتریک لاسون، پژوهشگر ارشد اندیشکده واشنگتن و سیاست خاورنزدیک و کارشناس مسائل ایران و خاورمیانه از واشنگتن. خبرگزاری فرانسه میگه در حملات هوایی حوثی‌ها به نیروهای دولتی یمن دست کم 38 نفر از نیروها کشته و 29 نفر زخمی شدند. به گزارش این خبرگزاری این حمله یکی از مرگبارترین روزها میان دو طرف در سالهای اخیر بوده. حوثی‌ها گفتند صدها نیرو کشته یا زخمی شدند. این حملات پایگاه‌هایی در نزدیک مرز عربستان رو هدف قرار داده و در واکنش وزارت دفاع یمن در بیانیه اعلام کرده نیروهای مسلح این کشور در زمان و مکان مناسب به حوثی‌ها پاسخ میدن. علیرضا نوریزاده، مدیر مرکز پژوهش‌های ایران و عرب از لندن با ماست. آقای نوریزاده، شبیه دژاوو میمونه، به نظر میسه دوباره رسیدیم به اون روزهای اوج درگیری‌های حوثی‌ها با سعودی‌ها. با درود به شما، به بینندگان عزیز، به ویژه هموطنان دلاورم. بله متاسفانه ببینید، یمنی ها طبیعتا این جنگ‌های داخلی و اختلافات رو از 20 سال پیش دارن، ولی بعد در یه مرحله‌ای حوثی‌ها هم وارد قدرت شدن، سعودی‌ها هم ازشون حمایت کردن، منتها بعد با کشتن علی عبدالله صالح و گرفتن صنعا و اون بازی‌هایی که پیش آمد، در واقع یمن رو دوباره تقسیم کردن. در جنوب دولت قانونی یمن و در شمال حوثی‌های متمرد. سعودی‌ها رسما وارد جنگ شدن. جمهوری اسلامی هم با تمام توان حوثی‌ها رو تقویت میکرد. در پادگان دیلمی مرکز ساختن پهپاد درست کردن. مقدار زیادی موشک چه از طریق عمان و چه از طریق راهزنای دریایی سومالی به یمن فرستاد. الان اتفاقی که افتاده، یمنی ها با این کارشون ادای دین میکنن به جمهوری اسلامی که اخیراً براشون سلاح‌های زیادی فرستاد، پول فرستاد و تعدادی از آموزشگران سپاه. اینا تونستن بعد از اون مانوری که دادن در صنعا نشستن، رفتن در حدیده نشستن و بعد به صنعا منتقل شد. اتفاقی که افتاد، حمله اینا به استان معرب که خب یه منطقه بسیار مهم حساسه و 2 پادگان نظامی رو اینا در اروبک مورد حمله قرار دادن که شاید 40 نفر کشته شدن و این به انتقام حمله ای بود که نیروهای دولت قانونی قبلا در حدیده به حوثی‌ها کردن و اونجا 50 حوثی به قتل رسیدن. ولی به هر حال این ماجرا داره ادامه پیدا میکنه. سعودی‌ها خویشتن‌داری کردن، تلاش کردن با همون ارتباطات کهن، امتیازایی که به حوثی‌ها دادن، مانع از این بشن که حوثی‌ها تمام عیار وارد جنگ بشن. اما وقتی یه نفکش سعودی رو زدن، وفا رو، و در منطقه ینبع، این دیگه نشون داد نه، اونا با همه توان وارد کارزار شدن. من معتقدم ما در روزهای آینده شاهد درگیری وسیع‌تر سعودی ها با حوثی ها خواهیم بود، به خصوص که الان سعودی احساس قدرت بیشتری میکنه. با همین پک یا همین توافقی که صورت گرفته، کشورهای حوزه خلیج فارس، مصر، اردن و پاکستان متحد سنتی سعودی هاست، اما یه مدت هم نرد عشق با جمهوری اسلامی باخته، به گونه‌ای که کاردار جمهوری اسلامی در پاکستان گفته روابط ما مثل قله البرز اینقدر مستحکم. ولی پاکستان در نهایت سعودی ها رو نمیگذاره جمهوری اسلامی رو بچسبه. 1.5 میلیون کارگر پاکستانی در سعودی زندگیشون تامین میشه. 2 کشور داره روابط تنگاتنگ
نظامی و امنیتی هستند. خلبانان پاکستانی یه نقش مهم دارن. اینه که من معتقدم سعودی‌ها با قدرت بیشتری الان وارد معرکه با حوثی‌ها خواهند شد. خیلی سعی کردن کشورهای حاشیه خلیج فارس که تا جای ممکن آلوده این درگیری بین ایران و آمریکا و اسرائیل نشن، ولی به شکلی فزاینده به خصوص جمهوری اسلامی پای اونها رو به میدان کشیده، چه مستقیم با حمله به این کشورها، چه به واسطه گروه‌های نیابتیش مثل حوثی‌ها و گروه‌های دیگر در عراق. آیا فکر می‌کنید که ممکنه سعودی‌ها هم با توجه به این حملاتی که حوثی‌ها دارن به اونها میکنن، چه در منافعشون در یمن چه در دریای سرخ، ممکنه موضع تندتری بگیرن و تمام عیارتر وارد بشن؟ گفتگوی شما رو با دوست قدیمی پاتریک کلاسون می‌دیدم و قبل از اونم کارشناستون تحلیل بسیار مهمی داشت. ببینید مسئله تنگه هرمز طبیعتاً برای همه اهمیت داره، همه علاقه‌مندن این مسئله حل بشه، ولی من گمان نمی‌کنم جمهوری اسلامی به همین رضایت بده که این حاکمیت رو با عمان تقسیم بکنه. اینا فقط وقت دارن میخرن و متاسفانه آقای دونالد ترامپ هم فروشنده یا خریدار بسیار بدیه، در همه معاملات ضرر میکنه. اینه که من نمیدونم ترامپ چه کار خواهد کرد، ولی جمهوری اسلامی الان فکر میکنه به اوج قدرت رسید. سال 2023 قبل از 7 اکتبر آقای خامنه‌ای واقعا فکر میکرد خلیفت الله علی الارض شده، فکر میکرد تمام این کشورها از او میترسن، اما 7 اکتبر سناریو رو عوض کرد، صحنه رو عوض کرد، جغرافیای سیاسی منطقه رو عوض کرد. بنابراین جمهوری اسلامی 2 سال در ضعف و ضرب و نیابتیاش از بین رفتن، خیلی وضع بدی داشت، منتها جنگ بهش کمک کرد خود رو بازسازی بکنه. 40,000 نفر رو در کشور کش که من اینجا واقعا باید بگم حرفای آقای پزشکیان منو منزجر کرد از این مرد بیشتر و بیشتر. 40,000 نفر رو کش، دنیا واکنش نشون نداد. حالا با پررویی آمده تو صحنه میگه من این کشورهای عربی رو آنقدر میزنم که تسلیم من بشن، حاکمیت من بر خودشون رو بپذیرن. نتیجه چه شده؟ مدارس ایرانی که بیش از نیم قرن در امارات، در کویت، در جاهای مختلف بود تعطیل شد. سازمان‌های ایرانی داره تعطیل میشه، بیرونشون میکنن. در نهایت جمهوری اسلامی برنده این رویارویی نخواهد بود و به طور قطع سعودی‌ها هم برنامه‌ریزی الان دارن میکنن برای اینکه دست روی دست نگذارن نسبت به حوثی‌ها و هشت شعبی در درجه اول و بعدم با خود جمهوری اسلامی. در تصویر بزرگتر نمیدونم، ولی در حملات محدود تاکتیکی خب دستاوردهای جمهوری اسلامی داشته. همین چند دقیقه پیش آقای نوری‌زاده محمد باقر قالیباف رئیس مجلس جمهوری اسلامی و مذاکره کننده ارشد پستی در شبکه اکس منتشر کرده و گفته یک روز از حمله گسترده حرف میزنن، بعد صحبت از مذاکره میکنن. این همون دیپلماسی نمایشیه که مدام تکرار میشه. واقعیت رو بپذیرید و به تعهداتتون عمل بکنید. آیا این نشون نمیده که جمهوری اسلامی تا اندازه زیادی دست آقای ترامپ رو خونده و میدونه که این تهدیدهای جدی او برای زدن زیرساخت، برای زدن تأسیسات ایران احتمالاً ابزار چانه زنی است؟ و اگر واقعاً چنین برداشتی دارند که سنگ بزرگ نشانه نزدنه، چقدر این دست آمریکا رو ضعیف میکنه در مذاکرات؟ تا الان این ارزیابی جمهوری اسلامی درست بوده. ببینید یه چیزی یادمون نره، اینایی هم که اونجا نشستن جنایتکارن، آدم کشن، ولی هوشمندی ایرانی رو هم دارن، بازی رو هم یاد گرفتن، 47 سال تو قدرت. بنابراین اینا ترامپ رو از اول ارزیابی درستی رو ترامپ کردن. شخصیتی ببینید با اوباما یا با جو بایدن اینا تکلیفشون روشن بود، میدونستن اونا دنبال جنگ نمیان ولی فشار میارن و لهشون میکنن. رفتن و برجام رو امضا کردن و روحانی داشت دومی رو امضا میکرد که خب نشد، خامنه‌ای مخالفت. الان جمهوری اسلامی احساس میکنه وقتی شما خودتون 10 بار امروز پخش کردید در آمریکا رأیگیری به ضرر جنگ، مخالف با جنگن، ترامپ انتخابات پیش رو داره، اینا رو همه رو کنار هم بچینیم و بعد میاد از جی دی ونس حمایت میکنه
برای ریاست جمهوری چه پیامی به تهران میده؟ این آدم اهل جنگ نیست، میخواد معامله کنه. ما میتونیم فشار بدیم امتیاز بیشتری بگیریم. فشار با آمریکا جنگ نمیکنه، با اسرائیل نمیکنه، موشکشو به کویت میزنه، به عربستان میزنه. حالا امارات باج داده یه مدت ممکنه کنار باشه، ولی در نهایت زهر جمهوری اسلامی به همه اینا ریخته خواهد شد، مگر آنکه اینها با همین پیمانی که بستن به عنوان یک نیروی متحد در برابر جمهوری اسلامی بایستند. ولی همونطور که شما گفتید کاملا با تو موافقم. جمهوری اسلامی تالا، ببخشید این واژه رو به کار میبرم، با قلدرمنشی تالا تونسته امتیاز بگیره، میگه حالا هم میگیرم، من که ضرر نمی کنم، مردم رو کشتم، صداها رو خفه کردم، تو بیرونم عربده کشی میکنم، چاقو میکشم و میتونم هدفهام رو تحقق ببخشم. ممنونم از شما. علیرضا نوری‌زاده، مدیر مرکز پژوهش‌های ایران و عرب از لندن. در پاسخ به تنش‌ها در منطقه و نگرانی عربستان از تهدیدهای دریایی، ریاض از تشکیل یک ائتلاف چند ملیتی دفاع دریایی خبر داده. ائتلافی که هدفش تقویت امنیت کشتیرانی در دریای سرخه. وزارت دفاع عربستان گفته تجربه مقابله با مین‌های دریایی و پهپادها در منطقه به شکل‌گیری این ائتلاف نقش داشته. قرار عربستان میزبان فرماندهی و مقر دائمی این ائتلاف باشه. همزمان رئیس ستاد کل نیروهای مسلح عربستان با همتای بریتانیاییش درباره راه‌های تقویت همکاری و هماهنگی مشترک در حوزه دفاعی گفتگو کردند. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ماست. آقای ندیمی، اصولاً ائتلاف‌های این چنینی و تلاش برای پاسخ‌های واکنشی به حملات جمهوری اسلامی و گروه‌های نیابتیش مثل حوثی‌ها چقدر جواب میده؟ چون اینها مثلا دزدان دریایی سومالی نیستند که با یک ائتلافی بشه مقاومت کرد. الزاما در مقابل اینها عاملان حمله کشورهای مستقل دارن و از خاکشون میتونن با پهپاد و موشک حمله بکنن. آیا واقعا در طولانی مدت این ائتلاف‌ها میتونه جواب بده برای امنیت دریایی؟ به هیچ وجه نمیتونه جواب بده. متاسفانه از تاریخ درس نمیگیرن که عربستان سعودی خودش تجربه جنگیدن با حوثی‌ها رو داشته. میدونی که با حالت دفاعی در منطقه دریای سرخ نمیتونه جلوی حملات حوثی‌ها رو بگیره و تجربه چند سال جامعه بین‌المللی تجربه چند سال مقابله با اقدامات حوثی‌ها رو در دریای سرخ و باب المندب داشته و چون صرفاً دفاعی عمل کرده نتیجه‌ای نگرفته و همچنان حوثی‌ها با قدرت در منطقه تحت کنترل خودشون در شمال غرب یمن حضور دارند و تا زمانی که کنترل ساحل دریای سرخ رو در دست دارن میتونن که تأثیر بگذارن بر کشتیرانی و حتی باب المندب رو که به صورت فیزیکی در دست ندارن ولی با استفاده از سلاح‌های دوربرد، موشک‌ها و درون‌های دوربرد میتونن که تاثیرگذار اونجا باشن. خب عربستان سعودی در ابتدا در طی اون سال‌های 2023 تا 2025 تمایلی به شرکت کردن در ائتلاف‌های بین‌المللی رو نداشت به خاطر اینکه یک آتش‌بسی با حوثی‌ها داشت و این آتش‌بس رو می‌خواست حفظ بکنه. علاقه‌مند نبود که حوثی‌ها به منافعش در عربستان حمله بکنن. اون زمانی بود که پروژه نئوم خیلی پا گرفته بود و خیلی علاقه‌مند بود که اون دورنمای 2035 رو ولیعهد عربستان پیش ببره و نمی‌خواست که حوثی‌ها اختلالی در اون ایجاد بکنن. ولی حالا می‌بینن که بالاخره با تغییراتی که در ژئوپلیتیک تنگه هرمز و خلیج فارس افتاده و دنبال روی که حوثی‌ها از سپاه پاسداران دارن وضعیت به شکلی در اومده که باید بالاخره واکنشی نشون بده. بله متاسفانه اقداماتش واکنشی بوده ولی حالا داره میبینه که باید سریع اقدام بکنه. ولی در این حالت هم همچنان تاکید میکنن که این ائتلافی که قراره ایجاد بشه ائتلاف دفاعی خواهد بود تا حد زیادی برای اینکه بتونه کشورهای دیگر رو به این ائتلاف بیاره و عضو بکنه، مصر، پاکستان، ترکیه، کشورهای شاخ آفریقا. خب هر کدوم از این کشورها یک سری تجربیاتی دارن و میتونن در یک منطقه جغرافیایی نقش مهمی ایفا بکنن. مصر در شمال دریای سرخ و منطقه سوئز، پاکستان در اقیانوس هند خیلی تجربه داره، نیروی دریایی بزرگ و با تجربه دارن این کشورها و چون این ائتلاف بخش
آموزش و انتقال تجربه خیلی در مهم هست. احتمالاً عربستان سعودی داره سعی میکنه که از تجربه این کشورها برای تقویت توانایی‌های نیروی دریایی به نسبت کوچیکی خودش استفاده بکنه. عربستان تازه به این فکر افتاده که نیروی دریایی شد به ویژه در منطقه دریای سرخ تقویت بکنه. سری ناوهای جدیدی خریداری کرده، هرچند که همچنان ناوهای در کلاس کوچک هستند. از اسپانیا و فرانسه ناوهای موشک انداز گرفته، ولی در نظر داره که در آینده امکانات نیروی دریایی خودش رو تقویت بکنه. طبیعتا یک چنین ائتلافی که قرار هستش با ائتلاف‌های موجود در منطقه که مثل اسپیدیس که اتحادیه اروپا هست و CMF که اون نیروی مشترک دریایی هست در منطقه با رهبری ایالات متحده همکاری بکنن و سعی بکنن که کشتیرانی در منطقه پوشش بدن و کمک بکنن به امنیت کشتیرانی. ولی خب حوثی‌ها اونجا هستن و حوثی‌ها هر وقت که یا خودشون اراده بکنن یا از طرف تهران بهشون سیگنالی برسه سعی خواهند کرد که در کشتیرانی در منطقه اختلال ایجاد بکنن. و ما دیدیم که اتفاقاتی که در همین امروز افتاده و پادگان ارتش یمن حمله کردن و آخر این کار رو حوثی‌ها میکنن. البته این میتونه یک واکنشی باشه از حوثی‌ها به سمت نیروهای یمن، به خاطر اینکه گزارش‌های رسیده که در روی زمین قراره که یک فعالاتی انجام بگیره، یک فعالیتی بشه که ممکنه یک حملات زمینی با پشتیبانی عربستان سعودی به حوثی‌ها بشه. شاید واقعا عربستان سعودی به نتیجه رسیده که باید به صورت فعالتری با حوثی‌ها و تهدید حوثی‌ها مقابله بکنه، حالا که اونا دارن دست به گلوی اقتصاد عربستان در ینبوع گذاشتن و حالا حوثی‌ها با شلیک موشک و درون پیش دستی کردن و پادگان ارتش یمن رو مورد حمله قرار دادن. میتونه این یک شروعی باشه برای افزایش تنش در روی سرزمین یمن و ممکنه باعث شاهد درگیری زمینی هم باشیم در آینده. کنترل دریاهای آزاد یک موضوع حیثیتی هست برای آمریکا و در تاریخ هم معمولا امپراتوری‌هایی که کنترل دریاها رو داشتن دست بالا رو داشتن، از پرتغالی‌ها بگیرید تا هلندی‌ها تا بعداً بریتانیایی‌ها و در قرن اخیر ایالات متحده آمریکا. آیا این چیزی هستش که به این سادگی ها به نظرتون آمریکایی ها حاضر باشن جمهوری اسلامی و گروه های نیابتیش به مخاطره بندازن، یا در اون تصویر بزرگتر این یک تغییر استراتژی بزرگ به نظرتون ایجاد خواهد کرد و آمریکا مقابله معناداری میکنه با تمام این ناامنی ها؟ اصولا نیروی دریایی آمریکا برای نظارت و اطمینان از آزادی کشتیرانی در دنیا به وجود اومده و ساختاری هم که الان داره فرماندهی منطقی از دریای اقیانوس آرام تا اقیانوس اطلس برای همین هست که بتونه یک حضور دائمی داشته باشه برای اطمینان از آزادی کشتیرانی نه فقط ایالات متحده بلکه آزادی کشتیرانی بین‌المللی. قاعدتاً نباید این اجازه داده بشه که در اقیانوس هند و در دو آبراه بسیار حساس تنگه هرمز و باب المندب این گروه ها سپاه پاسداران و حوثی‌ها چنین کنترلی بر اون اعمال بکنن. حالا دولت آقای ترامپ نمقداری غیر قابل پیش بینی و غیر متعارف هست و شاید یک تعریف جدیدی برای خودش داشته باشه از مسئله آزادی کشتیرانی، ولی واقعیت اینجاست که اون ساختار سیاسی و نظامی اون استبلیشمنت ایالات متحده این مسئله رو بر نمیتابه و ایالات متحده حتما بالاخره اگر نه الان ولی 2 سال دیگه 3 سال دیگه دوباره به مسئله آزادی کشتیرانی در منطقه برمیگرده. چون اینجا فقط مسئله خاورمیانه نیست، خاورمیانه و تنگه هرمز و خلیج فارس گلوگاه اقتصاد چین هم هست و اگر آمریکا میخواد که در منطقه هندو پاسیفیک غلبه داشته باشه بر چین باید در اینجا هم حضور پررنگی داشته باشه و این واقعا غیر واقعی هست که آمریکا بخواد خاورمیانه رو ترک بکنه. فعلا مسئله اینجاست که حکومت اسلامی سپاه پاسداران یک برگ برنده احساس میکنن پیدا کردن، ولی به نظر سیاستگزاران و سیاستمداران با سابقه در ایالات متحده در واشنگتن این هستش که باید آزادی کشتیرانی در تنگه هرمز و خلیج فارس دوباره برقرار بشه و هر ترتیباتی هم که به وجود میاد حتما موقتی خواهد بود. حالا
به هر حال تلاش خودشون رو میکنن، ولی در نهایت ایالات متحده و نیروی دریایی آمریکا خودش رو تطبیق خواهد داد به شرایط جدید و در این مورد تردیدی نیست که آزادی کشتیرانی همچنان هدف اصلی اون خواهد بود. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن. دوباره میخوام ببرمتون به جنوب ایران. در ایران بعد از اینکه کاربران شبکه‌های اجتماعی از شنیده شدن صدای انفجار در قشم و بندرعباس خبر دادن، معاون سیاسی امنیتی و استانداری هرمزگان به شکلی تقریبا این خبر رو تکذیب کرده و گفته بررسی‌های لازم توسط دستگاه مسئول برای شناسایی منشأ صدای شنیده شده در حال انجام، اما تلفاتی گزارش نشده و نشانه‌هایی از وقوع انفجار هم دیده نشده، ولی دارن بررسی میکنه. کانال وحید آنلاین هم به نقل از پیام‌های مردمی این خبر رو منتشر کرده بود. گزارشگران ویژه سازمان ملل درباره افزایش سرکوب اقلیت‌های قومی در ایران هشدار دادند و از جمهوری اسلامی خواستند بازداشت خودسرانه، شکنجه و اعدام کردها و بلوچ‌ها را متوقف کنه. بر اساس این بیانیه فقط در 7 ماه گذشته دست کم 24 شهروند بلوچ و 22 شهروند کرد اعدام شدند. در ادامه این هشدارها کمیسر عالی حقوق بشر سازمان ملل اعلام کرده در حدود 4 ماه و نیم گذشته دست کم 56 زندانی سیاسی در ایران اعدام شدند و بیش از 100 نفر دیگه هم در خطر اعدام قرار دارند. ولکر تورک گفته جمهوری اسلامی از مجازات اعدام برای ایجاد ترس و سرکوب مخالفان استفاده میکنه. همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل در نیویورک با ماست. مشخص مریم که این موج اعدام‌ها جامعه جهانی رو هم نگران کرده، حتی سازمان مللی که در خیلی موارد انتقاد برش هست صداش در آمده. چه حرفایی، چه اقداماتی این سازمان تا حالا انجام داده؟ خب خیلی نگران هستند مقامات سازمان ملل و کارشناسان این سازمان. به همین دلیل هست که ما در 2 روز گذشته شاهد 2 بیانیه مختلف هستیم در مورد وضعیت حقوق بشر در ایران و همچنین اعدام هایی که داره جمهوری اسلامی بعد از اعتراضات دیما انجام میده. در بیانیه‌ای که امروز منتشر شده، اون هم از سوی کارشناسان مستقل حقوق بشر سازمان ملل اومده که مقامات جمهوری اسلامی پس از آغاز اعتراضات دیما هزاران نفر رو بازداشت کردن و گزارش‌هایی وجود داره که بسیاری از بازداشت شدگان تحت شکنجه و دیگر بدرفتاری‌ها از اونها اعتراف گرفته شده، اعترافات اجباری. به گفته این کارشناسان در برخی موارد افراد بعد از اینکه بازداشت می‌شدن به طور اجباری ناپدید شدن و خانواده‌هاشون از وضعیت اونها اطلاعی نداشتن. کارشناسان سازمان ملل میگن که روند بازداشت اعضای اقلیت‌های قومی به ویژه کردها و بلوچ‌ها به شکل قابل توجهی افزایش پیدا کرده و بسیاری از این افراد با اتهامات کلی و مبهم امنیتی تحت پیگرد قرار گرفتند و اتهاماتشون به گفته اونها بیشتر به خاطر انگیزه سیاسی هستش و برای سرکوب مخالفان از سوی جمهوری اسلامی استفاده میشه. در بیانیه همچنین اومده که تنها در سال 2026 در واقع دست کم 24 نفر از اقلیت‌های بلوچ و 22 نفر از اقلیت‌های کرد اعدام شدند و افراد بیشتری هم در معرض خطر اجرای حکم اعدام قرار دارند. کارشناسان سازمان ملل همچنین از همون قانونی که جمهوری اسلامی در سال 2025 برای گسترش تعریف جاسوسی تصویب کرده بود انتقاد میکنن و میگن که علاوه بر این قانون اتهام‌هایی مثل محاربه، افساد و ارض و بقیه به طور گسترده به ویژه علیه شهروندان کرد برای سرکوب مخالفان و محدود کردن آزادی‌های مدنی به کار گرفته میشه. کارشناسان سازمان ملل در بخش دیگری از این بیانیه میگن که فشار بر اقلیت‌های قومی تنها به داخل کشور محدود نمیشه و جمهوری اسلامی از طریق تهدید، نظارت و پیگرد فعالان خارج از کشور به سرکوب فرامرزی روی آورده و این داره روز به روز بیشتر هم میشه و همچنین در مورد اعدام‌هایی که امکان داره همین روزها اتفاق بیفته. ممنونم از تو. وقت نداریم دیگه. مریم رحمتی از نیویورک با ما و ممنونم از شما که بیننده ما بودید. What happened? Why she kept going? مگه نگفتی بهش زمانو؟
That's weird. Thank you.